سلام دوستان عزیز، با یه ویدئوی دیگه در خدمتتون هستم. امروز روز 25 ورود جوجه هستش. گله خدا را شکر وضعیت خوبی داره، روز به روز در حال رشده. تهویه 3 تا بزرگ و 2 تا کوچیک روشنه. آب معمولی داریم میدیم و وضعیت گله را میبینید. جوجه ها تقریبا 1 کیلو خورده ای شدن. از امروز روز انفجار بهش میگن که هر روز تقریبا 100 گرم 100 خورده ای وزن میگیره. انشالله روز 45 من فروش میشه. تا روز فروش همراهتون هستم با ویدیوهای بعدی رو براتون به اشتراک میذارم. ممنون بابت تماشای ویدیو. نگاه کنید، جوجه ها خیلی سرحالن، میخوان پرواز کنن. الان هم قطعی برق داشتیم، ژنراتور روشنه. الان ژنراتورم براتون فیلمشو میذارم. الان اگه ژنراتور نداشته باشیم گاز از داخل سالن بلند میشه و تمام جوجه ها رو میکشه. به خاطر همینه که میگم در مرغداری های صنعتی باید ژنراتور داشته باشیم برای همچین مواقعی که برق قطع شد زمان از دست ندیم و سریعا روشن کنیم. خب ژنراتور رو بهتون نشون بدم و این هم ژنراتور برقمونه. برق سه‌فاز تولید میکنه، برای کل این مجموعه برق سه‌فاز تولید میکنه. 3 تا سالن داریم ولی این ژنراتور میتونه به 4 تا سالن هم میتونه برق تولید کنه و قدرت اینو داره که برق رسانی کنه. ممنون بابت تماشا ویدیو. لایک و سابسکرایب یادتون نره. مرسی.